به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 20. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. به هیچ کس تعهد ندهید. داوری این احمقانه است که همیشه برای طرفداری کردن عجله می کنید. به هیچ طرف یا دلیلی غیر از خودتان متعهد نباشید. با حفظ استقلال خود ارباب دیگران می شوید. با مردم بازی و آنها را وادار می کنید که شما را تعقیب کنند. بخش اول. به هیچ کس تعهد ندهید. بدین صورت مورد توجه همه قرار می گیرید. اگر به مردم اجازه دهید احساس کنند که شما را به هر درجه‌ای در اختیار دارند، تمام قدرت خود را بر آنها از دست خواهید داد. با متعهد نشدن شما آنها بیشتر تلاش می کنند تا شما را جلب کنند. دور بمانید و قدرتی را به دست آورید که ناشی از توجه و میل ناکام آنهاست. نقش باکره ملکه را بازی کنید. به آنها امید بدهید اما هرگز راضی نکنید. رعایت قانون. هنگامی که ملکه الیزابت اول بر تخت سلطنت انگلستان نشست، در سال 1558 کارهای زیادی برای یافتن همسر وجود داشتند. این موضوع در پارلمان بحث شد و موضوع اصلی گفتگو میان انگلیسی ها از همه طبقات بود. آنها اغلب درباره اینکه او باید با چه کسی ازدواج کند اختلاف نظر داشتند، اما همه فکر می‌کردند که او باید هرچه زودتر ازدواج کند، زیرا یک ملکه باید یک پادشاه و وارثانی برای پادشاهی داشته باشد. بحث‌ها سالها ادامه داشتند. در همین حال خوش‌تیپ‌ترین و واجد و شرایط‌ترین مجردان در قلمرو سر رابرت دادلی ارل اسککس است. سر والتر رالی برای دست الیزابت رقابت کرد. او آنها را دلسرد نکرد، اما به نظر می رسید عجله‌ای ندارد و اشاره‌هایش به اینکه کدام مرد ممکن است مورد علاقه اش باشد اغلب با یکدیگر در تناقض بود. در سال 1566 پارلمان هیئتی را نزد الیزابت فرستاد و از او خواست قبل از اینکه سن زیادی برای بچه آوری داشته باشد ازدواج کند. او نه بحث و نه هیئت را دل سرد کرد. با وجود این باکره ماند. بازی ظریفی که الیزابت با خواستگارانش انجام میداد آرام آرام او را موضوع تخیلات جنسی بیشمار و هدف پرستش فرقه‌ای قرار داد. سایمون فورمن پزشک دربار از دفتر خاطرات خود برای توصیف رویاهایش به منظور ازاله کردن بکارت او استفاده کرد. نقاشان او را به عنوان دایانا و الهه های دیگر نشان می دادند. شاعر ادموند و دیگر مداحی هایی برای ملکه باکره نوشتند از او به عنوان ملکه جهان، آن باکره با فضیلت یاد می شود که بر جهان حکومت می کند و ستارگان را به حرکت در می آورد. در گفتگو با او بسیاری از خواستگاران مرد از کنایه های جنسی جسورانه استفاده می کردند، جرأتی که الیزابت آن را دلسرد نکرد. او تمام تلاش خود را کرد تا علاقه آنها را برانگیزد و همزمان آنها را از خود دور نگه دارد. در سراسر اروپا پادشاهان و شاهزادگان می دانستند که ازدواج با الیزابت اتحاد بین انگلستان و هر ملتی را امضا می کند. پادشاه اسپانیا، شاهزاده سوئد و شاه دوک اتریش او را تشویق کردند. او مؤدبانه همه آنها را رد کرد.
مسئله بزرگ دیپلماتیک روز الیزابت با شورش مناطق پست فنلاندی و هلندی که در آن زمان تحت تملک اسپانیا بودند مطرح شد. اگر انگلیس اتحاد خود را با اسپانیا بشکند، فرانسه را به عنوان متحد اصلی خود در قاره انتخاب و بدین وسیله استقلال فلاندری و هلند را تشویق کند چه می شود؟ در سال 1570 به نظر می رسید که اتحاد با فرانسه عاقلانه ترین مسیر انگلستان خواهد بود. فرانسه دو مرد واجد و شرایط نجیب زاده داشت. دوک های آنژیو و آلونسون برادران پادشاه فرانسه. کدام یک از آنها با الیزابت ازدواج می کند؟ هر دو مزایایی داشتند و الیزابت امیدهای هر دو را زنده نگه داشت. این موضوع سالها در حال جوشیدن بود. دوک آنژیو چندین بار به انگلستان رفت. الیزابت را در ملأ عام بوسید و حتی او را با نام حیوان خانگی صدا زد. به نظر می رسید محبت‌های او را جبران می کند. در همین حال هنگامی که او با دو برادر معاشقه می کرد، معاهده ای امضا شد که صلح بین فرانسه و انگلیس را امضا کرد. الیزابت در سال 1582 احساس کرد که میتواند خواستگاری را قطع کند. این کار را به ویژه درباره دوک آنژیو با خیال راحت انجام داد. به خاطر دیپلماسی به خود اجازه داده بود مردی که حضورش را نمیتوانست تحمل کند و او را از نظر جسمی نفرت انگیز میدانست مورد محاکمه قرار گیرد. هنگامی که صلح بین فرانسه و انگلیس برقرار شد، تا آنجا که می توانست مؤدبانه دوک بیادب را کنار گذاشت. در این زمان الیزابت برای بچه دار شدن خیلی پیر شده بود. او بر این اساس توانست بقیه عمر خود را همانطور که می‌خواست زندگی کند و به عنوان یک ملکه باکره درگذشت. او هیچ وارث مستقیمی از خود بر جای نگذاشت، اما در دوره‌ای از صلح بی‌نظیر و باروری فرهنگی حکومت کرد. تفسیر: الیزابت دلیل خوبی برای ازدواج نکردن داشت. او شاهد اشتباهات مری، ملکه اسکاتلند، دخترعمویش بود. اسکاتلندی ها با مقاومت در برابر این ایده که توسط یک زن اداره می شود پیش بینی می کردند مری عاقلانه ازدواج کند. ازدواج با یک خارجی غیر محبوب خواهد بود. طرفداری از هر خانه اشرافی خاصی رقابت‌های وحشتناکی را ایجاد می‌کند. در نهایت مری لورد دارانکی کاتولیک را انتخاب کرد. با انجام این کار او خشم پروتستان‌های اسکاتلندی را برانگیخت و آشفتگی بی‌پایانی در پی داشت. الیزابت می‌دانست که ازدواج اغلب می‌تواند به از بین بردن یک حاکم زن منجر شود. با ازدواج و تعهد به اتحاد به یک حزب یا ملت، ملکه گرفتار درگیری‌هایی می‌شود که به انتخاب او نیستند، درگیری‌هایی که ممکن است در نهایت به او اثر بگذارند یا به سمت یک کشور سوق دهند. او شوهر بالفعل حاکم می شود و اغلب سعی می کند همسرش ملکه را از بین ببرد، همانطور که دارنلی سعی کرد از شر مری خلاص شود. الیزابت این درس را به خوبی یاد گرفت. او به عنوان یک فرمانروا دو هدف داشت: خودداری از ازدواج و جنگ. او موفق شد. این اهداف را با کنار گذاشتن امکان ازدواج به منظور ایجاد اتحاد ترکیب کند. لحظه ای که او به هر خواستگاری متعهد می شد، لحظه ای بود که قدرتش را از دست داد. او باید رمز و راز و مطلوبیت را سرچشمه می گرفت و هرگز امیدهای کسی را ناامید نمی کرد، اما هرگز تسلیم نمی شد.
از طریق این بازی مادام العمر، معاشقه و کنارگیری، الیزابت بر کشور و هر دو مردی که به دنبال تسخیر او بود تسلط یافت. به عنوان مرکز توجه او کنترل را در دست داشت. الیزابت با حفظ استقلال خود بیش از هر چیز از قدرت خود محافظت کرد و خود را مورد عبادت قرار داد. ترجیح می دهم گدا و مجرد باشم تا ملکه و متعهد. نکات کلیدی در قدرت: از آنجایی که قدرت تا حد زیادی به ظاهر بستگی دارد، باید ترفندهایی را یاد بگیرید که تصویر شما را بهبود می‌بخشد. خودداری از تعهد به شخص یا گروهی یکی از این موارد است. وقتی خود را عقب نگه می‌دارید، نه خشم بلکه نوعی احترام را متحمل می‌شوید. شما فوراً قدرتمند به نظر می رسید، زیرا به جای تسلیم شدن در برابر گروه یا رابطه همانطور که بیشتر مردم انجام می دهند خود را غیر قابل درک می کنید. این حاله قدرت تنها با گذشت زمان رشد می کند. با افزایش شهرت شما برای استقلال، افراد بیشتری به شما تمایل پیدا می کنند و می خواهند کسی باشند که شما را به تعهد وادار کنند. میل مانند ویروس است. اگر ببینیم شخصی مد نظر دیگران است، تمایل داریم که او را نیز مطلوب بدانیم. لحظه ای که شما متعهد می شوید، جادو از بین می رود. شما هم مثل بقیه می شوید و مردم انواع روش های پنهانی را امتحان می کنند تا شما را متعهد کنند. آنها هدایایی به شما می دهند و لطف می کنند تا شما را متعهد کنند. توجه را تشویق و علاقه آنها را تحریک کنید، اما به هیچ قیمتی متعهد نشوید. در صورت تمایل هدایا و محبتها را بپذیرید، اما مراقب باشید که دوری درونی خود را حفظ کنید. شما نمی توانید ناخواسته به خود اجازه دهید که نسبت به کسی احساس وظیفه کنید. با این حال به یاد داشته باشید هدف این نیست که مردم را کنار بگذارید یا به نظر برسد که شما قادر به تعهد نیستید. مانند ملکه باکره شما باید شر بپا کنید، علاقه را برانگیزید، مردم را با امکان داشتن خود فریب دهید. باید گهگاهی به آنها توجه کنید، اما هرگز خیلی دور نشوید. سرباز یونانی و دولتمرد آلیکباندس این بازی را به کمال انجام داد. این آلیکباندس بود که الهام بخش و رهبری ناوگان عظیم آتن بود که در سال 414 قبل از میلاد به سیسیل حمله کرد. هنگامی که آتنیان حسود در بازگشت به خانه سعی کردند با متهم کردن آلکیباس به چیزهای واهی او را پایین بیاورند، او به جای محاکمه در خانه به سوی دشمن اسپارتی ها فرار کرد. سپس پس از شکست آتنیان در سیراکوس، اسپارت را به مقصد ایران ترک کرد. اگرچه قدرت اسپارت اکنون در حال افزایش بود، اکنون هم آتنی ها و هم اسپارتی ها از آلکیباس به دلیل تأثیر او بر ایرانیان درخواست کردند و پارسیان به خاطر قدرتی که بر آتنیان و اسپارتی ها داشت او را به افتخار فرو بردند. او به هر طرف قولهایی داد، اما به هیچ کدام متعهد نشد و در نهایت همه کارتها را نگه داشت. اگر آرزوی قدرت و نفوذ دارید، تاکتیک آلکیباس را امتحان کنید. خود را در وسط بین قدرت‌های رقیب قرار دهید. با وعده کمک خود یک طرف را فریب دهید. طرف مقابل که همیشه می‌خواهد بر دشمنش غلبه کند، شما را نیز تعقیب خواهد کرد، همانطور که هر طرف برای جلب توجه شما رقابت می‌کند. بلا فاصله فردی با نفوذ و مطلوب به نظر می رسید.
قدرت بیشتری به شما تعلق می‌گیرد تا زمانی که عجولانه به یک طرف متعهد شده باشید. برای تکمیل این تاکتیک باید خود را از درون رها از درگیری‌های عاطفی نگه دارید و همه اطرافیان خود را به عنوان مهره‌هایی در صعود خود به اوج ببینید. شما نمی توانید به خود اجازه دهید که به هر دلیلی قایقران شوید. در بحبوحه انتخابات ریاست جمهوری 1968 ایالات متحده، هنری کسینجر با تیم ریچارد نیکسون تماس تلفنی برقرار کرد. کسینجر با نلسون راکفل متحد شده بود که ناموفقانه به دنبال نامزدی جمهوری خواهان بود. اکنون کسینجر به اردوگاه نیکسون پیشنهاد داد که اطلاعات داخلی ارزشمندی درباره مذاکرات صلح در ویتنام ارائه کند که در آن زمان در پاریس در جریان بود. او مردمی در تیم مذاکرات داشت که او را در جریان آخرین تحولات قرار میداد. تیم نیکسون با خوشحالی پیشنهاد او را پذیرفت. با این حال در همان زمان کسینجر به نامزد دموکرات هوربرت همفری نیز نزدیک شد و به او کمک کرد. مردم همفری از او اطلاعات داخلی درباره نیکسون خواستند و او آن را ارائه کرد. کسینجر به افراد همفری گفت: ببین، من سالها از نیکسون متنفر بودم. در واقع او هیچ علاقه‌ای به هیچ یک از طرفین نداشت. آنچه او واقعاً می‌خواست همان چیزی بود که به دست آورد: وعده یک پست عالی در کابینه از سوی نیکسون و همفری. البته نیکسون برنده بود و کسینجر به درستی به سمت کابینه خود رفت. زمانی که نیکسون در سال 1972 مجدداً انتخاب شد، مردان بسیار وفادارتر از کسینجر به او اخراج شدند. همچنین کسینجر تنها مقام عالی رتبه نیکسون بود که از واترگیت جان سالم به در برد و در زمان رئیس جمهور بعدی جرالد فورد خدمت کرد. با حفظ فاصله کمی او در زمانهای پرتلاطم رشد کرد. کسانی که از این استراتژی استفاده می کنند اغلب متوجه پدیده عجیبی می شوند. افرادی که به حمایت دیگران می شتابند احترام کمی در این فرایند به دست می آورند، زیرا کمک آنها به راحتی به دست می آید. در حالی که کسانی که عقب میمانند خود را در محاصره دعا کنندگان میبینند. دوری آنها قدرتمند است و همه آنها را کنار خود میخواهند. زمانی که پیکاسو پس از سالهای اولیه فقر تبدیل به موفق‌ترین هنرمند جهان شد، خود را به این دلال یا آن دلال متعهد نکرد. هرچند اکنون او را با پیشنهادهای جذاب و وعده‌های بزرگ از هر طرف محاصره کرده بودند، در عوض به نظر می رسید که او هیچ علاقه‌ای به خدمات آنها ندارد. این تکنیک آنها را وحشی کرد و همانطور که آنها بر سر او دعوا کردند فقط قیمت‌های او افزایش یافت. زمانی که هنری کسینجر به عنوان وزیر امور خارجه ایالات متحده می‌خواست با اتحاد جماهیر شوروی تنش زدایی کند، هیچ امتیاز یا ژست مصالحه آمیز نداشت، اما در عوض مورد توجه چین قرار گرفت. این امر شوروی را خشمگین و همچنین ترسانده بود. آنها قبلا از نظر سیاسی منزوی شده بودند. اگر ایالات متحده و چین با هم متحد شوند از انزوای بیشتر بیم دارند. حرکت کسینجر آنها را به سمت میز مذاکره سوق داد. این تاکتیک مشابهی در اغواگری دارد. وقتی می‌خواهید زنی را اغوا کنید، استاندل توصیه می کند که ابتدا از خواهرش خواستگاری کنید. دوری کنید تا مردم به سمت شما بیایند. به سمت آوردن محبت شما برای آنها تبدیل به چالشی خواهد شد تا زمانی که از ملکه باکره خردمند تقلید و امیدهای آنها را تحریک کنید، مغناطیس توجه و میل خواهید بود. تصور:
ملکه باکره مرکز توجه آرزو و عبادت. ملکه باکره که هرگز تسلیم این یا آن خواستگار نمی شود. همه آنها را مانند سیاره ها دور خود می چرخاند و نمی تواند مدار خود را ترک کند، اما هرگز به او نزدیکتر نمی شود. قدرت: خود را به هیچ کس یا هیچ چیز متعهد نکنید، زیرا این یعنی برده بودن. برده هر مردی مهمتر از همه خود را از تعهدات دور نگهداری. اینها ابزار دیگری هستند تا شما را وارد قدرت دیگری کنند. بخش دوم: به کسی متعهد نشوید تا از جنجال دور بمانید. اجازه ندهید مردم شما را به دعواها و نزاعهای کوچک خود بکشانند. به نظر علاقمند و حامی باشید، اما راهی برای بی‌طرف ماندن پیدا کنید. در حالی که شما عقب ایستاده اید تماشا کنید و اجازه دهید دیگران مبارزه کنند. وقتی طرفهای جنگ خوب و خسته باشند برای چیدن آماده خواهند بود. در واقع می توانید این کار را به مشاجره بین افراد دیگر برانگیزید. سپس پیشنهاد میانجیگری کنید و به عنوان واسطه قدرت به دست آورید. رعایت قانون: در اواخر قرن 15 قوی ترین دولت شهرهای ایتالیا شامل ونیز، فلورانس، روم و میلان دائما در حال دعوا بودند. کشورهای فرانسه و اسپانیا بر فراز مبارزات آنها معلق و آماده بودند تا هر آنچه را می توانستند از قدرت‌های ضعیف ایتالیا بگیرند و در وسط ایالت کوچک مانتوا که توسط دوک جوان جیان فرانسیسکو اداره میشد به دام افتاده بود. مانتوا از نظر استراتژیک در شمال ایتالیا قرار داشت و به نظر می رسید که یکی از قدرت‌ها آن را بلعیده و به عنوان یک پادشاهی مستقل دیگر وجود نداشته باشد. گوانزاگا جنگجویی سرسخت و فرماندهی ماهر بود و تبدیل به نوعی ژنرال مزدور برای هر طرفی شد که بهترین هزینه را به او میداد. در سال 1490 با ایزابلا دختر فرمانروای یک دوکنشین کوچک ایتالیایی فرارا ازدواج کرد. از آنجایی که او اکنون بیشتر وقت خود را دور از مانتوا می‌گذراند، ایزابلا به جای او حکومت می‌کند. اولین آزمایش واقعی ایزابلا به عنوان فرمانروا در سال 1498 اتفاق افتاد، زمانی که پادشاه لوئیس 12 فرانسه در حال آماده سازی ارتش برای حمله به میلان بود. دولت‌های ایتالیا به شیوه معمول خیانتکارانه خود بلافاصله به دنبال راه‌هایی برای سود بردن از مشکلات میلان بودند. پاپ الکساندر ششم قول داد که مداخله نکند و به این ترتیب به فرانسه کارت سفید داد. ونیزی‌ها علامت دادند که به میلان نیز کمک نخواهند کرد و در ازای این امیدوار بودند که فرانسوی‌ها مانتوا را به آنها بدهند. ناگهان فرمانروای میلان لودوکسو خود را تنها و رها کرد. یکی از دوستانش که شایعه می شود معشوقه او نیز بود نزد ایزابلا آمد و به او التماس کرد که دوک گوانزاگا را متقاعد کند تا به کمک او بیاید. ایزابلا تلاش کرد، اما شوهرش مخالفت نمود، زیرا او دلیل اسپانزوا را ناامید کننده میدید و به این ترتیب در سال 1499 لوئیس به میلان حمله و آن را به راحتی تصرف کرد. اکنون ایزابلا با یک دوراهی روبروست. اگر به لودویکو وفادار بماند، فرانسوی ها علیه او حرکت می کنند، اما اگر در عوض با فرانسه متحد شود، در جای دیگری در ایتالیا دشمنی خواهد داشت و زمانی که لویی سرانجام عقب نشینی کرد، مانتوا را به خطر انداخت. اگر او برای کمک به ونیز یا روم نگاه می کرد، آنها به سادگی مانتوا را در زیر ردای کمک به او می بلعیدند. با این حال او باید کاری می کرد. پادشاه توانای فرانسه مزاحم او شده بود. ایزابلا تصمیم گرفت با او دوست شود، همانطور که قبل از او با لودویکو دوست شده بود.
با هدایای جذاب، نامه‌های شوخ و هوشمندانه و امکان همراهی با او. ایزابلا به عنوان زنی زیبا و جذاب مشهور بود. در سال 1500 لویی ایزابلا را به یک میهمانی بزرگ در میلان دعوت کرد تا پیروزی خود را جشن بگیرد. لئوناردو داوینچی یک شیر مکانیکی عظیم برای این رابطه ساخت. وقتی شیر دهانش را باز کرد، نیلوفرهای تازه نمادهای سلطنتی فرانسوی پرتاب کرد. ایزابلا در مهمانی یکی از لباسهای مشهور خود را پوشید. بزرگترین کمد لباس میان شاهزاده های ایتالیایی را داشت و همانطور که امیدوار بود لویی را مجذوب خود کرد که همه خانم‌های دیگری را که برای جلب توجه او تلاش می‌کردند نادیده گرفت. او به زودی همراه همیشگی او و در ازای دوستیش متعهد شد که از استقلال مانتوا از ونیز محافظت کند. با فروکش کردن یک خطر دیگری نگران کننده تر این بار از جنوب به شکل چزار بورجیا به وجود آمد. از سال 1500 بورجیا پیوسته به سمت شمال لشکر کشید و تمام پادشاهی‌های کوچکی را که در مسیرش بودند به نام پدرش پاپ اسکندر نابود کرد. ایزابلا سزار را کاملا درک کرد. نه میتوان به او اعتماد و نه به هیچ وجه توهین کرد. باید او را سرزنش میکرد و کنار هم نگه میداشتند. ایزابلا با فرستادن هدایایی برای او شروع کرد. شاهین، سگ جایزه، عطر و 10 ماسک که میدانست او همیشه وقتی در خیابانهای روم راه میرفت از آنها استفاده میکرد. او پیام رسانهایی را با سلامهای تملق‌آمیز فرستاد، اگرچه این پیام رسانها جاسوس او نیز بودند. در یک نقطه سزار از او پرسید که آیا می تواند تعدادی نیرو در مانتوا اسکان دهد. ایزابلا موفق شد مؤدبانه او را منصرف کند، زیرا به خوبی می دانست که وقتی نیروها در شهر مستقر شوند هرگز آنجا را ترک نخواهند کرد. حتی در حالی که ایزابلا سزار را جذاب می کرد، همه اطرافیانش را متقاعد کرد که مراقب باشند هرگز کلمه تند درباره او به زبان نیاورند، زیرا او همه جا جاسوس داشت و از کوچکترین بهانه‌ای برای تهاجم استفاده می‌کرد. وقتی ایزابلا صاحب فرزند شد از سزار خواست که پدر خوانده شود. به نوعی همه چیز کارساز بود، زیرا اگرچه او همه چیز را در جای دیگر در راه خود تصاحب کرد، از مانتوا در امان ماند. در سال 1503 پدر سزار اسکندر درگذشت و چند سال بعد پاپ جدید جولیوس دوم برای بیرون راندن نیروهای فرانسوی از ایتالیا به جنگ رفت، هنگامی که فرمانروای فرارا آنفرانسو خود را در وسط یافت. پاپ در یک طرف و فرانسوی و برادرش در طرف دیگر. او جرأت نداشت با هیچ کدام متحد شود، اما توهین به هر یک به همان اندازه فاجعه آمیز بود. او دوباره بازی دوگانه ای را انجام داد که در آن بسیار متخصص شده بود. از یک طرف او شوهرش گوانزاگا را به مبارزه برای پاپ دعوت کرد، زیرا می‌دانست که او خیلی سخت نخواهد جنگید. از سوی دیگر به نیروهای فرانسوی اجازه داد تا از مانتوا عبور کنند تا به کمک فرارا بیایند، در حالی که او علنا شکایت کرد که فرانسوی‌ها به قلمروی او حمله کردند. به طور خصوصی اطلاعات ارزشمندی را در اختیار آنها قرار داد. برای اینکه این تهاجم برای جولیوس قابل قبول باشد، از فرانسوی‌ها خواست وانمود کنند که مانتوا را غارت می‌کنند. یک بار دیگر جواب داد، پاپ مانتوا را تنها گذاشت. در سال 1513 پس از محاصره طولانی جولیوس فرارا را شکست داد و نیروهای فرانسوی عقب نشینی کردند. پاپ که از این تلاش خسته شده بود چند ماه بعد درگذشت
با مرگ او چرخه کابوسوار نبردها و نزاعهای کوچک شروع به تکرار کردند. در طول سلطنت ایزابلا تغییرات زیادی در ایتالیا ایجاد شد. پاپ‌ها آمدند و رفتند. سزار بورجیا برخاست و سپس سقوط کرد. ونیز امپراتوری خود را از دست داد. میلان مورد تهاجم قرار گرفت. فلورانس رو به زوال رفت و روم توسط امپراتور هابسبورگ چارلز پنجم غارت شد. مانتوهای کوچک نه تنها جان سالم به در برد، رشد کرد و دربار آن مورد حسادت ایتالیا قرار گرفت. ثروت و حاکمیت آن تا یک قرن پس از مرگ ایزابلا در سال 1539 دست نخورده باقی ماند. تفسیر: ایزابلا وضعیت سیاسی ایتالیا را با وضوح شگفت انگیزی درک کرد. وقتی طرف هر یک از نیروهای میدانی را گرفتند، محکوم به فنا بودند. قدرتمندان شما را تحت کنترل می‌گیرند و ضعیفان شما را فرسوده می‌کنند. هر اتحاد جدید به دشمنی جدید منجر می‌شود و از آنجایی که این چرخه درگیری‌های بیشتری را برمی‌انگیزد، نیروهای دیگر به داخل کشیده می‌شوند تا زمانی که دیگر نتوانید خود را آزاد کنید. در نهایت از خستگی به زمین می‌افتید. ایزابلا پادشاهی خود را در تنها مسیری که می توانست او را به سلامت عبور دهد هدایت کرد. او به خود اجازه نمیداد که سر خود را از طریق وفاداری به یک دوک یا پادشاه از دست بدهد. همچنین سعی نمی کرد از درگیری هایی که در اطرافش موج می زنند جلوگیری کند. این فقط او را به درون خود می کشاند و در هر صورت درگیری به نفع او بود. اگر احزاب مختلف تا سرحد مرگ می جنگیدند و خود را در این فرایند خسته می کردند، در موقعیتی نبودند که مانتوا را بخورند. منبع قدرت ایزابلا توانایی هوشمندانه او برای رسیدن به امور و منافع هر طرف بود، در حالی که به هیچ کس غیر از خود و پادشاهی خود متعهد نبود. هنگامی که وارد مبارزه‌ای می‌شوید که به انتخاب خودتان نیست، تمام ابتکار عمل را از دست می‌دهید. منافع رزمندگان تبدیل به منافع شما می‌شوند. شما ابزار آنها می‌شوید. یاد بگیرید که خود را کنترل و تمایل طبیعی را برای جانبداری و پیوستن به مبارزه مهار کنید. با هر یک از مبارزان دوستانه رفتار کنید، سپس با برخورد آنها به عقب برگردید. با هر جنگی آنها ضعیفتر می شوند، در حالی که شما با هر جنگی که از آن اجتناب می کنید قوی تر می شوید. وقتی چتر و صدف با هم مبارزه کنند، ماهیگیر سود می برد. نکات کلیدی در قدرت: برای موفقیت در بازی قدرت باید بر احساسات خود مسلط شوید، اما حتی اگر در به دست آوردن چنین خود کنترلی موفق شوید، هرگز نمی توانید خلق و خوی اطرافیان خود را کنترل کنید. این خطری بزرگ است. بیشتر مردم در گردابی از احساسات عمل می کنند، دائما واکنش نشان می دهند و نزاعها و درگیری ها را به راه می اندازند. خود کنترلی یا خود مختاری شما فقط آنها را آزار می دهد، خشمگین می کند. آنها سعی می کنند شما را به گرداب بکشانند و به شما التماس می کنند که در نبردهای بی پایان آنها طرف شوید یا برای آنها صلح برقرار کنید. اگر تسلیم التماس‌های عاطفی آنها شوید، کم کم ذهن و زمان خود را درگیر مشکلات آنها خواهید دید. اجازه ندهید هر شفقت و ترحمی شما را به درون خود بکشاند. درگیری ها فقط می توانند چند برابر شوند. از طرف دیگر شما نمی توانید کاملا کنار بایستید، زیرا این باعث توهین بیمورد می شود. برای اجرای صحیح بازی باید به نظر به مشکلات دیگران علاقه‌مند باشید. حتی گاهی اوقات به نظر می رسد که طرف آنها را می گیرید، اما در حالی که حرکات حمایتی بیرونی
انجام می دهید. باید انرژی درونی و سلامت عقل خود را با رها نگه داشتن احساسات خود حفظ کنید. مهم نیست که چقدر مردم تلاش می کنند شما را به سمت خود بکشانند. هرگز اجازه ندهید که علاقه شما به امور آنها و مشاجره های کوچک فراتر از سطح ظاهر شود. هدایایی به آنها بدهید، با نگاهی دلسوزانه به آنها گوش کنید. حتی گهگاه نقش افسونگر را بازی نمایید، اما در باطن پادشاهان دوستانه و بورژیاهای خیانتکار را کنار هم نگه دارید. با امتناع از تعهد و در نتیجه حفظ استقلال خود ابتکار عمل را حفظ می کنید. حرکات شما به انتخاب خودتان باقی میمانند، نه واکنش‌های تدافعی به فشار و کشش اطرافیانتان. کندی در برداشتن اسلحه میتواند خود یک سلاح باشد، به خصوص اگر به دیگران اجازه دهید خود را در جنگ خسته کنند. سپس از خستگی آنها استفاده کنید. در چین باستان، پادشاهی چین زمانی به پادشاهی هسینگ حمله کرد. هوان، حاکم استان نزدیک، فکر کرد که باید برای دفاع از هسینگ بشتابد، اما مشاورش به او توصیه کرد که صبر کند. هسینگ هنوز خراب نمیشه و چین هنوز خسته نشده. اگر چین نباشه ما نمیتونیم خیلی اثرگذار بشیم. علاوه بر این، شایستگی حمایت از یک کشور در خطر به اندازه فضیلت احیای یک کشور ویران نیست. استدلال مشاور درست و همانطور که پیش بینی کرده بود، هوان این افتخار را داشت که هسینگ را از لبه نابودی نجات دهد و سپس چین خسته را فتح کرد. او تا زمانی که نیروهای درگیر در آن یکدیگر را فرسوده نکرده بودند از درگیری خارج شد و در این مرحله دخالت برای او امن بود. این همان چیزی است که خودداری از نزاع به شما امکان می‌دهد. زمانی که یک طرف شروع به باخت کرد، وقت آن است که از موقعیت استفاده کنید. همچنین می‌توانید با قول دادن به حمایت خود از هر دو طرف در درگیری و حین مانور دادن بازی را یک قدم جلوتر ببرید تا در مبارزه پیشتاز شوید. این همان کاری بود که کاستروچینو کاستراکانی، فرمانروای شهر لوکا ایتالیا در قرن 14 زمانی که طرح‌هایی روی شهر پستوویا داشت انجام داد. محاصره گران و به قیمت جان و پول تمام می شد، اما کاستروچیو می دانست که پسونتیا شامل دو گروه رقیب سیاه‌ها و سفیدها بود که از یکدیگر متنفر بودند. او با سیاه پوستان مذاکره کرد و قول داد که در برابر سفیدها به آنها کمک کند. سپس بدون اطلاع آنها به سفیدها قول داد که به آنها در برابر سیاهان کمک خواهد کرد. کاستروچینو نیز به وعده‌های خود عمل کرد. او ارتشی را به سمت دروازه‌ای فرستاد که کنترل سیاه پوستان را به عهده داشت. البته نگهبانان از آن استقبال کردند. دو ارتش در وسط متحد شدند، شهر را اشغال کردند، رهبران هر دو جناح را کشتند، به جنگ داخلی پایان دادند و پسوریا را برای کاستروچینو گرفتند. حفظ استقلال گزینه‌هایی را به شما می‌دهد که وقتی مردم وارد حمله می‌شوند می‌توانید نقش میانجی را بازی کنید و میانجی صلح باشید، در حالی که واقعاً منافع خود را تضمین کنید. شما می توانید به یک طرف تعهد بدهید و از طرف دیگر ممکن است مجبور شود با یک پیشنهاد بالاتر از شما درخواست کند، یا مانند کاستروچینو می توانید ظاهراً هر دو طرف را بگیرید. سپس آنتاگونیست ها را در برابر یکدیگر بازی کنید. اغلب اوقات وقتی درگیری شروع می شود وسوسه می شوید که طرف قوی تر یا طرفی باشید که در یک اتحاد مزایای آشکاری به شما می دهد. این تجارت پر ریسک است،
اولا پیش بینی این که کدام طرف در بلند مدت پیروز خواهد شد اغلب دشوار است، اما حتی اگر درست حدس بزنید و با حزب قوی تر متحد شوید، ممکن است زمانی که آنها پیروز شوند خود را گم یا به راحتی فراموش کنید. از سوی دیگر با ضعیفترها کنار بیایید. شما محکوم به فنا هستید، اما وقتی یک بازی انتظار انجام می دهید نمی توانید ببازید. در انقلاب ژوئیه 1830 فرانسه پس از 3 روز شورش، تالیران سیاستمدار که اکنون سال خورده بود کنار پنجره خود نشسته بود و به صدای ناقوس‌های گوش می‌داد که نشان دهنده آن بودند که شورش‌ها به پایان رسیدند. تالیران رو به یک دستیار کرد و گفت: آه، زنگ‌ها، ما برنده ایم. دستیار پرسید: ما کیه؟ شاهزادمون. تالیران با اشاره به مرد ساکت گفت: یک کلمه. فردا میگم که ما کی هستیم. او به خوبی میدانست که فقط احمق‌ها وارد موقعیتی میشوند که با انجام دادن خیلی سریع قدرت مانور خود را از دست میدهند. مردم نیز کمتر به شما احترام میگذارند. شاید فردا فکر میکنند که به هدف دیگری متعهد شوید، زیرا به راحتی خود را به یک هدف دادید. بخت و اقبال یک خدای بی ثبات است و اغلب از یک طرف و طرف دیگر منتقل می شود. تعهد به یک طرف مزیت زمان و تجمل انتظار را از شما سلب می کند. بگذارید دیگران عاشق این یا آن گروه شوند. به سهم خود عجله نکنید و سر خود را از دست ندهید. در نهایت مواردی وجود دارند که عاقلانه ترین کار این است که تمام تظاهر به حمایت از خود را کنار بگذارید و در عوض استقلال و اتکای خود را در بوق و کرنا کنید. موقعیت اشرافی استقلال به ویژه برای کسانی که نیاز به احترام دارند مهم است. جورج واشنگتن این کار را خود برای استقرار جمهوری جوان آمریکایی روی زمین‌های محکم تشخیص داد. به عنوان رئیس جمهور واشنگتن از وسوسه ایجاد اتحاد با فرانسه یا انگلیس با وجود فشارهایی که بر او برای انجام این کار وجود داشت اجتناب کرد. او می‌خواست که کشور از طریق استقلال خود احترام جهانی را به دست آورد. اگرچه ممکن بود یک معاهده با فرانسه در کوتاه مدت کمک کند، او در دراز مدت می‌دانست که ایجاد خودمختاری کشور مؤثرتر خواهد بود. اروپا باید ایالات متحده را به عنوان یک قدرت برابر ببیند. به یاد داشته باشید که شما فقط انرژی و زمان زیادی دارید. هر لحظه‌ای که در امور دیگران تلف می شود از قدرت شما می کاهد. ممکن است بترسید که مردم شما را به عنوان بی‌قلب محکوم کنند، اما در نهایت حفظ استقلال و اتکا به خود احترام بیشتری برای شما به ارمغان می آورد و شما را در موقعیتی قدرتمند قرار می دهد که می توانید به ابتکار خود به دیگران کمک کنید. تصویر: انبوهی از دریچه ها در جنگل، یک درخچه به دیگری می چسبد. همسایه اش را با خارهایش درگیر می کند و به آرامی دامنه نفوذناپذیر خود را گسترش می دهد. تنها چیزی که فاصله اش را حفظ می کند و از هم جدا می ایستد رشد می کند و بالاتر از بیشه بلند می شود. قدرت: شرکت نکردن در یک درگیری را شجاعانه تر از پیروزی در نبرد بدانید و در جایی که یک احمق مداخله‌گر وجود دارد مراقب باشید که 2 نفر نباشند. تغییر روی کرد: اگر در هر 2 بخش این قانون زیاده روی کنید علیه شما خواهد بود. بازی پیشنهادی در اینجا ظریف و دشوار است. اگر از افراد زیادی طرفداری کنید آنها این مانور را می‌بینند و با شما دست به دامان می‌شوند. اگر کسانی که شما را می‌خواهند بیش از حد منتظر نگه دارید نه میل بلکه بی‌اعتمادی را القا خواهید کرد.
مردم شروع به از دست دادن علاقه خود خواهند کرد. در نهایت ممکن است ارزش آن را پیدا کنید که به یک طرف متعهد شوید. اگر فقط به ظاهر ثابت کنید که قادر به دلبستگی هستید. با این حال حتی در یک صورت کلید حفظ استقلال درونی خود را جلوگیری از درگیر شدن احساسی شما خواهد بود. اگر طرفی که با آن متحد هستید شروع به فروپاشی کرد، گزینه ناگفته را حفظ کنید که بتوانید در هر لحظه ترک کنید و آزادی خود را پس بگیرید. دوستانی که پیدا کردید پس از پریدن از کشتی مکانهای زیادی را در اختیار شما قرار می‌دهند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.